बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दहरम मुतहर हज़रत ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह अलैहा दख्तर हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम व अली मुर्तज़ा ख़ाहर हुसैन इब्न अली के در کربلا حاضر بود و یک داستان را رقم زد. عزیزان من میخوایم چند نکته درباره پیغام از این 40 که زائرین آمدن و شرکت کردن در مختلف زیارت ها و پیاده روی پیدل روی 40. شما تو خین در مختلف زیارت ها شما رفتین زیارت کردین، زیارت کربلا، زیارت نجف، کاظمین، سامرا و امیتر بعضیا خدا توفیق ملو شد آمدن در زیارت حضرت زینب کبرا و حضرت رقیه سلام الله علیها. نکته ای که باید طرفش توجه بدیم ویه که ما چی سبق گرفتیم از این زیارت ها. آیا او چیز را که اهل بیت میخواست یا میخواه از ما در زیارت ها اونها را حاصل کردیم یا نه؟ کلانترین چیزی که در نظر از ما در زیارت ها که باید بایی و استفاده کنی او مسئله تجدید عهد است که ما که در زی بزرگوارها تجدید عهد بسته کنیم. تجدید عهد معنی چیه که ما قبلا که احکامات و تعلیمات اسلامی را که از اهل بیت علیهم السلام میگرفتی اونها را ما دوباره از زی خاندان باید بگیریم. تجدید عهد معنی ایه که زیر پرچم ولایت شما باید زندگی کنیم. تجدید عهد ایه که شما باید از گناه دور باشیم. تجدید عهد ایه که شما باید حرام خدا را باید از پرهیز کنیم، واجبات الهی را باید انجام بدیم. تجدید عهد ایه که دیوتی اجتماعی خود را ما باید انجام بدیم. تجدید عهد ایه که ما باید مسائل خانوادگی ما باید حل شد. تجدید عهد ایه که ما استمام کده زیاد برای ظهور آقا، برای ظهور امام زمان علیه السلام زمینه سازی کنیم و امو فرموله اسلام که امر بالمعروف و نهی عن المنکر را تحویل از شما داده از طریق قرآن و روایات ما برزو عمل پیرا شدیم. تجدید عهدیه که افکارهای سکولر را که اونها دین را محدود کنه به شخص انسان، محدود کنه به عبادات فردی اندیویژوال عبادات، ما اونها را برای خط بطلان کسته بزنیم. عزیزان من شما که زیارت کردین دیگه باید او قبل والا انسان باید نباشیم. باید منی شما تغییراتی باید منی شما چینجینگی باید منی شما تبدیلی باید شماها یک نوع انسان، یک نوع که اهل بیت میخواه باید او تر جور شده باید بوریم. مثلا یک چیزهایی که از زیارات مو طرف توجه باید بدی ادب است. شما تو این وقتی که در زیارات مو وارد میشی اونجی که اذن دخول میخوای، یعنی یک ادب اذن دخول خانده وارد زیارت میشی. میگه قدمهای خو باید ریزه باید سکوت را باید زیاد رعایت کنی. در دعاهای از خود باید مشغول باشی. اینها بسیار مهم است. لذا علاوه از تجدید عهد که گفتم یک مسئله ادب است که در خانواده خو باید مؤدب باشی، در سوسایتی باید ادب باشی، از کارهای لغو و کارهای بیهوده مو باید پرهیز کنی. نکته دیگه ای که باید طرفش توجه بدی همین مسئله اجتماعی که گفتم. در سوسایتی از ما غربا بسیار زیاد شده، فقرا بسیار زیاد شده، نادار افراد زیاد شده. هرچند که الحمدلله فقرا را تا امروز که ما تو کده ریسرچ کده همین افرادهای مذهبی، همین اداره‌های مذهبی دزنا رسایی مونه کارهای نار پیش مو برای اجتماعی ارسیل بیگر، از شهدا فاوندیشن بیگر، شهید فاوندیشن بیگر و مختلف اداره‌ها که درو برای فقرا کار مونه. لیکن ما فردن هم باید منی رشته دارهای مو، منی معاشره مو، منی محله مو و اطراف مو اگر غریبا هست، فقرا هست، باید داد ازنا باید برسیم. جوانها که پیدل روی آمدن امیتر که پرچم ها را گرفتن، پرچم لبیک یا حسین را، پرچم لبیک یا مهدی را، پرچم لبیک یا عباس را، از اونا ایره میخواهی که دیگر روابط های غیر شرعی را باید کنار بینیم.
باید روابط های غلط را باید کنار بیله، ریلیشنشیپ های غلط که دخترو که برقرار نه اونها باید کنار بیله. یک پاک و پاکیزه یک توبه کده از این باید بوره که مادر پدر شی، سوسایتی شی و مردم شی، محله شی، برشی فخر کنه. امیدوار هستم عزیزان من اونایی که امسال آمدن این نکات را طرفش توجه بدن و خدای نخواسته نشنه که پیسې هم ضایع کنین، وقت هم ضایع کنین، گرمی هم برداشت کنین، ازو بعد بورین در امزو دوباره مسائل های گناه و شخصی خو و خودغرضی های خو مشغول باشین. پروردگار عالم شما را حفظ کنه. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.